صادق شیرازی میگه شما بیاید از من تقلید کنید. او میگوید که کلام من بر مردم حجته، نه کلام اهل بیت علیهم السلام. و اگر شما فکر کنید این کفر بالله است. کسی که میگه کلام من حجته، مردم پیروی کند، کلام اهل بیت علیهم السلام حجت نیست، یعنی این کافره دیگر، مسلمان نیست. و تمام مراجع شما این را میگوید. سیستانی، آقای وحید خراسانی، همگیشون این رو میگه کلام اهل بیت علیهم السلام حجت نیست، کلام ما حجت. خب اینا مسلمان این حرفو میزنه؟ شما به من بگو آدم مسلمان این حرفو خب اینا میگن دیگه این حرفو، اصلا مرجعیتشون همینه. اگه این حرفو نگن مرجع نیستن. خب مثلا از امیرالمومنین هم میگن که هیچ زندانی سیاسی نداشتن، نه پیغمبر نه امیرالمومنین، هیچ زمینی نفروختن در دوره حکومتشون، ولی اینها دارن زمین میفروشن. زمین هر کی آباد کرد برای اونه، 1 متر 100 متر هر چیز تونستی آباد کنی مالک هستی. دولت حق فروش زمین رو نداره. اما همین صادق شیرازی ببین اعتقاد به انقلاب داره، اعتقاد به ولایت فقیه داره، اعتقاد به حکومت اسلامی داره. این فقط دلش از اینجا سوخته که حکومت به این داداشش نرسیده، به آقای خامنه‌ای و خمینی رسیده. خب اینا اعتقاداتش این اختلاف جوهری با خمینی نداره، با خامنه‌ای. اینا همون چیزایی که خامنه‌ای و خمینی قبول داره اینا هم قبول داره. خامنه‌ای و خمینی اعتقاد به ولایت فقیه داره، اینا هم داره. اونا هم اعتقاد به انقلاب داره، اینا هم دارن. حکومت اسلامی هر دوشون قبول داره. اینا فقط آمدن مثلا به این که اصل کتاب را مثلا آدم قبول داشته باشه، این کتاب صحیح بخاری درسته، این اصل صحیح بخاری را ما قبول بکنیم، بعد بگیم که این جلدشه مثلا شما چرا زرد نوشتهش زرد رنگ، این باید نوشتهش سرخ رنگ می بود. بیاین به این بحث بکنیم. این جنگ ایشان با خامنه‌ای بر سر اینه، بر سر جزئیات نه بر سر اصل مسئله. خب اعتقاداتش که نمیاد تو تلویزیون اعلام کنه اعتقادات من اینه، اون چیزی که میگه مردم با شعائر دین رو ولایت فقیه را دعوت میکنه. ببین اگر اعتقادات منظور به خدا و پیغمبر و 12 امام، او که خامنه‌ای، آقای سیستانی، آقای خمینی، حتی صادق خلخالی اونم که منکر 12 امام که نبود، درسته؟ شما جای شنیدی که صادق خلخالی گفته باشه من 12 قائد 12 امام روز قیامت من قبول ندارم، یا روز عاشورا را قبول ندارم، عزاداری را قبول ندارم؟ صادق شیرازی، صادق خلخالی، همگیشون اینا را قبول داره. اون چیزایی را که اینا ببین اختلاف ما با دجالیه بر سر خدا و پیغمبر که نیست، بر سر 12 امام که نیست، اختلاف ما بر ولایت فقیه انقلاب ایناست. اینا هر دوشون اونو قبول داره دیگه. اونها مردم رو دعوت نمیکنن به سوی حق، اونها مردم به سوی خودشون دعوت میکنن، میگه از ما تقلید کنید که الله با خدا میدونه که تمام مراجع مردم را به سوی خود دعوت میکنه. همین صادق شیرازی اینقدر، این گروه شیرازی اینا اینقدر حریصن بر این که مردم از اینا تقلید بکنن که